دوستا و خمای گل سلام. از شما میخوایم ما یک سوال پرسان کنم و میخوایم شما درباره از سوال کست کم غور و فکر کنین. خب امتر شما در جریان هستین زندگی مهاجرای افغانی کسته و از بد قسمتی آزره کسته پارت ازو کسته کنسیدر میشه و از خاطر ازو کسته زیاد سفرم منه. شما وش کدین در پاکستانم کسته واقع شد، در ایرانم شد، یا کسته در امریکا هم کسته شد، یا مطلب خطره ازو او جان مردم خوش داد کی در استرالیا هم کسته میتونه شروعش نه. شما خبرن که در یورپی ملکام کسته در روی ترمشه. خب یک طرف شما کسته سوال از مایی است، یک طرف شما مطلب آزرار کسته میگرین که یکی از بیغرضترین مردمی دنیا است و از تمام غریب کارم است، امن پسندم است، تعلیم دوستم است و در هر جایی که رفتن آباد کاری کردن دیگه ریزه مطلب جرایمی خانوادگی فرمثال منیک دیگه اگر جاغه کشی کنه یا فرمثال ریزه پیزه کسته چیزه کنه اونا حساب نمیشه. مطلب مقصد دیگه بزمسته که منی دهشتگردی انوالو نیه، منی سیاسی پارتیا کسته خوب سیاستی ریزه پیزه والا سیاست منه، لیکن کٹا لیول سیاسی کی مطلب سیاستای عالمی والا کسته باشه منیز نا کسته اینا ایسا نمیگره. منی خلاصه کسته یک چیزی که یک ملک را یا یک مردم را مطلب کسته از او کسته خطره محسوس کنند در ازرار شما وش منی که در هیچ جایی کسته زوالا نیسته. لیکن باوجود از او کسته هر دفعه که دیگو پالیسی مهاجرتی که تبدیل میشه ازر کسته تمام زیاد توان بالنه. الان که منی از او کسته ازر دایرکت رولت نداره، ازر مطلب خالی امو قیمت شرکسته ادامنه دیگه. حال شما تو پوری دنیا خبر است که تا هنوز رکسته ازر توتل حقوق شکسته در منی افغانستان کسته محروم است دیگه. ما خو منیار ویدیو درو می کبار مگم لیکن مجبوری کسته اور کسته بوگی دیگه. حال شما خبرن که امیالی درو زمینایش کسته غصب زمینایش امیالی اکتیولی مطلب ده جاری است او که حقوق سیاسی شی که از گرفتش تا خو گرفتش ده یا مو که مطلب شخصی ذاتی ملکیتایش است امور الله کسته سپیشی کسته درو میگرن دیگه. او خو مطلب که حقوق مذهبی درن یا دیگه یا حقوق انسانی که درن اونا خو بیزم پایمال کسته شده. باوجود از او که درو حق و حقوقش پایمال میشه، باوجود که زندگیش کسته محفوظ نیستن، باوجود از او کسته ملکایی که مطلب پالیسیای مهاجرتی چیزامونن اونا کسته ازرارم کسته الان که ملکا خبره که شما اگر بگین که خبر نیه تفریق خبر نیه که ازره کیه اوغو کیه بلوچ کیه او ترخونه میشه نه حکومتا چیزار خبر است. لیکن باوجود امزو کسته ازره د غول کسته سفر نه. خب یه خو معلوم داره که بس به شما میگن یار سوال است تو چیز است، سوالی است دمی دوران که مطلب جنگ غزه شدت مطلب منیمزی پیشنه یکونیم 2 سال که شده. خود شما خبر استن که یک عالمی خبره کسته جوش ده و هر روز کسته دمانی خبریه مایه ویدیوهایش مایه تمام روز کسته دمانی خبریه هر زبان و هر ملک ده پوری دنیا کسته دواره قبضده میشه و احتجاج میشه و خلاصه کسته هر روز کسته یک عالمی ایشو است. لیکن باوجود از اینکه یک عالمی ایشویه، باوجود از اینکه تمام چیز دمانی ویدیو ریکارد میشه، باوجود از اینکه احتجاج میشه، باوجود از اینکه تمام از این چیزا میشه، لیکن شما میگنین که مطلب کسته مردمای از اسرائیل کسته ما دیگه جایر خیلی که ما صرف درو گبی اندیار کسته درو شمیزنم ریسنتلی ما کسته امروز درو میخواندم که سالانه کسته اونا تقریبا 30 تا 50 هزار دنا اسرائیلیا کسته در اندیا مورا سفرنن برای چکر کسته دیگه. یال اونا کسته جای اونا که جایی که چکر مورا کسته گواه هماچل است، درمکوت است، پوشکا است، کسول است و از تمام ایم گبی است که یک بلوگ ازی جایی که ما نمایشی که گرفتم مردمایش کست زبانی هیبرو کست یاد گرفته، یعنی زبانی که مردمای که در اسرائیل گپ میزنن او زبان کس در مردم یاد گرفته. یک بلوک جایشی مگه کیفه ها جور شده که صرف مخصوصی وایت است، یعنی مطلب لوکل ایندیانز را کس نمیلنگ خوش مو کس اینجا مخصوص باید کس مردمای وایتس باید بس کی نه کس ما و یک بلوک دابا مطلب می ریډیا کس مخصوص اسرائیلی والا خوراکا کس پختمونه برای سودا کسته و حتی کسته برای فوج اسرائیل کسته اونجی مطلب نارها کسته زده مشه دبلی چیزا کسته دبلی اوچلاو یا دبلی کیفی آیش کسته و خاص میوزیک کنسرت ها مشه دیگه. تو خود تو
شما کست درو سوچ کنید یک طرف آذره که نقض متم مظلومه در ظلم مشابه شی امان پسندم است ضررش هم کس نمیرسه سرخطا میگیره در کار میگیرن باوجود از او کست ملکا و نرد سرش میزنه یک طرف است که مردم است که تمام روز بله نیوز ما تمام چیز ریکارد میشه و اونا خودون چه زبان مگان مم انترمونی لیکن اونا کست تایت مورن آرام و چیزا کست در ملکا کست چکر میزنه الله آلتو خود شما مطلب در اینجی فرق کنین که یهودیت شما خود شما خبر استین که اولنا دینی است که مطلب دینی توحیدیه دیگه مثلا کست اونا یک خدا را کست مانه موحد استن یعنی یک پروردگار را کست مانه لیکن اندیا رو شما وش کنین که اونا مطلب یک خدا رو مان نمونه دیگه شما خود شما خبرن که انواع و اقسام خداها کست است یعنی یک طرف کست بت پرست است یک طرف کست موحد است و بت پرست ها کست بریزو کست نه صرف کست سپورت شمونن حمایت اونلاین مونن بلکه دروازهش کست واز استن کیفیت شیر چنج میشه میوزیک میشه کنسرت میشن خوراکای کست چنج نه لوکال چیزای خر کست بخی چیزا مونن تا که مطلب سیاحای از نکبای خو فرق منی آذره قد مردم اسرائیل که منش چیز است فرق صرف پیسه است ما مطلب مقصدی از این ویدیو نی است که مطلب ما بگو ما خلاف فلانی قوم است فلانی مردم نه مقصد از ما سیاسی بازی نبود ما صرف این دو تقابل را از خاطر ازی کدوم که ما مطلب صرف میخوایم یک گبر شمور کسته برای شما کسته امفسایز کنم مطلب برای یک گبر کسته در اردو کسته ما میگیم زور بدم یا تا یک گبر ما کسته میخوایم برای شما کسته واضحش نه الان که گبر ریپیتیشن دیگه مازی پیشم کسته دوباره از کسته ویدیو گفتم لیکن ما کوشش نمود ذریعه مختلف مثالا روی دروشم کسته بیرم زنده مثالا تا که مطلب برای شما واضحش نه که یاره مردم از مو که چیزا که موشه فر مثال کس در گردمانی پاکستان در خلافش گو کار میشه در ایران که در خلافش میشه یا در امریکا خلافش گو کار میشه یا فر مثال در استرالیا میشه یا در یورپی ملکا کس در خلافش میشه از خاطر ازی نمیشه که اونا کس از خود یک خاص سیاسی نظریه دارن یا از خود یک خاص عقیده دارن یا اونا کس از خود یک خاص کلچر دارن یا شکل و شباهت شکسته یک هستن نه واحد چیز که اونا را فرق شیسته ای است که آذره غریب است ما من پیشنه ویدیو هم گفتم که تعلقی ازی که آذره در من ایران کس برو بدر میشه یا در پاکستان برو بدر میشه یا در استرالیا میشه یا فر مثال در امریکا میشه از خاطر ازی که اونا لو اسکیلد چیپ لیبر است و چیپ لیبر کسته ارزان مزدور کسته و لو اسکیل تو د قراری ریپلیسمنت او بله گو اقتصادی گو ملک بله اقتصادی گو جامعه فرق نمونه خدا مقابل چی اسرائیل ما از خاطر زوم مثال شد رو مزدوم کی یک است دمنی عالمی نیوز است دیگه پوری مردم پوری دنیا کس خبره تا هم روز دوباره زی گپ زدم شد سنسیتیویتی از بس کی زیاده مردم ترس مخرکی گپ دی دیگه شما خودتون خبر تو آنلاین که تو لکایی منی گاتور کس اکاونت تور چیزامونه یا فر مثال حکومت د خلاف چیزامونه دیگه مزو خاطر ما کس از خاطر زو این مثال میدم که باوجود زو کی بسیار زیاد حساسیت از خلیازی سیاسی در پوری ملکای دنیا کسته چای کنه خلاف شسته چای کنه ده حمایت شسته دیگه اردو طرف کسته بسیار حساسیت است در برای این موضوع باوجود از او حساسیت کسته مردم اینا کسته فول قراری در دنیا کسته چکر میزنن تریولنن میخی مردم کسته لوکال چیزی خور کسته بریز کسته چنج نه لیکن آذر کسته اپوزیت شی باوجود از اینکه مهنت نن تلاش نن کوشش منن مو گنن که مو امن پسندی د گو چیز کست مشارکت هم نمونن باوجود از او کس آذر سزا مخره اونا کس سزا نمخره فرق شی منی چیز است فرق شی ما بینی پیسه است چرا اینا که برای چکر مور برای توریسم نه دلار مو برای اونجا سپند نه دیگه ما شما اینی گبره فول د مطلب مال گما گارانتی میدم شاید این لفظ صحیح نباشه مطلب ما قد پورا پکا یقین خمگم اگر امروز کسته اسرائیل کسته بانکرپت شنه مطلب پیسه شی فول ختم شنه یا مردمای که یهودی است اونا کسته مذهب یهود دارن اونا کسته مردماش فول غریب و فقیر شنه مطلب لیول اقتصادی آذره بای یقین کن اینار کسته د هیچ جای دنیا شاید جای پوش دو ملاو نشنه حتی د خود امریکا حتی د استرالیا حتی د یورپ حتی که د خاورمیانه د هیچ جای پوش دو نداشته باشن جای نداشته باشن که بورن صرف واحد چیز که مطلب مونار فرق شمونه قد آذره فرق مونه که اونا مردمایش کست هایلی اسکیلد مردم هستن
هم در لحاظ ساینس کسته، هم منی میدان تکنولوژی کسته، هم مابین بیزنس و چیزا کسته، سرمایه کارای کلان است، هم منی چیزا کسته، منی نیوز کسته، منی حکومت دیگه. شما خودتون خبرین دیگه. گو چیز نیست که مثلا ما از کوری خبرو بدرنم یا تو پوری دنیا کسته می کبره درو میزنه. لیکن در مقابل شازره منی هیچ کدام از دنیا نیه. نه منی بانکینگ است، نه منی فایننس است، نه منی تکنولوژی است. मतलब टेक्नोलॉजी की मतलब सॉफ्ट वाला असता, डिजिटल वाला असता और मतलब हार्ड वाला टेक्नोलॉजी की असता की मतलब हेवी इंजीनियरिंग के मतलब از اگلاز مو بوگی کپشر نمو کست دمنی ازو استه دیگه نه کست دمنی مو بایو استه نمو منی میडिकल فیلد استه وقت کی मतलब آزر منی هیچ کدام از چیزا کست نیه بس خامخا کست ایزیلی شکاری چیزام شه امزو خاطر آزرگو کست ما چرا یه مثال درو میخوایم بیدم یه بل مایرم کسته برایش واضح کنم شاید برای بعض دوستا کسته بورینگ باشه بعض مردم خیال نکیار اگر مو مذهبی نباشی مو کسته فول لیبرال باشی مو کسته گب از حقوقی انسان کسته گب دی یا مو کسته ای ترشونی شاید ملکا کسته مور کار نده ای بسیار کلان مسکنسپشنز است چرا ما از خاطر زو مسکنسپشنز است ما شمار کسته می مثال دادم که مطلب ما از خاطر موضوع کسته مثال دادم که باوجود ازو که تر جنگا شدن 2 سال کس درو میچله ولی نیوز استن و حساسیت بسیار حساس موضوع جور شده لیکن اون مردماش که وقتی که ترول نه دیگه جای اونا کس بغیر خوف و بغیر چیزا کس ترول نه تایت عیاشی خورمونن تایت چکرای خور میزنن فرقش چیز است فرقش کسته منی پیسه است دیگه تو که ما مثال ایندیر ما خاطر چیز زدم حال خو نخ د پوری دنیا سفر ترول منه دیگه پورا جای کسته مور اصل خو کټه چیزی شي د امریکا ما کلانترین آبادی خود امریکا دیگه لیکن ما خاطر زوم بس امریکا خامخاش تو یار کلچرلی مطلب سیمیلر اونام مطلب سفیده اونام کسته سفیده اونام کسته انگلیسی یاد دارن اونام کسته مطلب یک حصه نیم حصه انجیل دیگه یک کونه حصه انجیل خو تورات دیگه خود تو مطلب از اون لحاظ کست تو میگی سیمیلریتیز هستم خاطر ما اگر امریکا بگم خود تو میگی نه کلچرلی سیمیلریتی داره لیکن ایندیا خود توتالی اپوزیت دیگه ما بار ریپیت گپ خاطر زیرو ریپیت منم درو کی شمور برایش کست واضح شونه که اهمیت از این موضوع کست بخوایم برایشون بگم که دوستایی که مطلب مسکنسپشن داره نه که یار مو مذهبی باشی یا مو مذهبی نباشی نه د زو کار داره نه د زی تعلق داره اصل او چیز که کار داره او لیولی اسکیل ده لیولی مهارت است لیولی پیسه است او چیز که اقتصاد و ضروریات یک جامعه رکسته که اگر تو را از منیز یک جامعه تو برو بدرمشی بله جو جامعه تو متاثر منی جامعه را یا اگر تو وجود داشتی وجود است تو جامعه را متاثر منی یا نمونه اینی کٹگا بسته بس تو کنه یک طرف موحده یک طرف شکست موحد نیه دیگه حالی این دو خو مطلب موحد نیه دیگه خودون چون خبر هستن و زبان از نار تو پست از نار تو کو کل فرهنگی لحاظ بسیار زمین آسمانانه فرقه نسلی لحاظ من یک دیگه فل زمین آسمان فرقه از لحاظ عقیدتی فل مختلف است از لحاظ سیاسی فل من یک دیگه مختلف است لیکن باوجود این تمام چیزا کسته اینا کسته ویلکم میشه دیگه آل شما ازرر توکن خامو گبر ما میزدم آل ازرر که دمنی ایران است خو زبان فارسی کب میزدن دیگه مذهبش خو شیعه است دیگه امزو ازرجاد و ایران کسته از لحاظ جغرافیایی و قزمنی فرق نیه فرهنگی و قز فرق نیه تاریخی مشترکات داره مشترکات مذهبی داره ازرر بری از نکسته کلو قربانیات دادن مردمای ازرر است که از سری مردم و ملک و چیزی خود کده زیادتر او طرف رکسته دوبارهش سوچ منه و همدردی داره و چیزا داره لیکن باوجود امزو تو چطور مهاجرات کسته کلو پرو بدر کرد سیملر گپ مطمئن در پاکستان و کسته داره و گپ شمیزم پس ما وجهز خاطر زو مثالار درو شمور درو میزنم که تو چی سیاسی عقیده داره تو چی مذهبی عقیده داره تو فرمثال کستر شکل تو چیه رنگ تو چیز است از اینا که زیاد اهمیت او این است که مطلب تو از لحاظ اقتصادی تو ضعیف است یا مضبوط است از لحاظ علمی تو ضعیف است یا مضبوط است از لحاظ تکنولوژی تو ضعیف است تو مضبوط است از لحاظ اسکیل لیول تو لو اسکیل والا جاب منی که تو قراری ریپلیس میشه یا فول هایلی اسکیلد جابا منی که تو قراری ریپلیس نمیتونم گیری مبروب در کن
جایزی خالی میشه موز کجا بایر گوادم دیگه کست یا مگر کم حالات ناسازگار کنی اینا خوز اینجا موره اینچ کرافت اینار کی رن کنی اینار کی بیچلانه پس اینی دیفرنس کسته ما دیگه کسته منیزی گوگا بی دیگه نمیستم ما کسته ویدیو رو میقز میلم ما منیزی ریپیتیشن داشتم ما از خاطر زو کسته معذرت میخوایم صرف ما میخواست و گینی کنفیوژن رو کسته دور کنم اینی رو بخواستم کسته بگم چرا که پیشنه ویدیو که ما جور کرده بودم او کسته درباره چیز بود مطلب درباره آیدنتیتی کرایسیس بود حساب کنین که مطلب کامپلیمنتری امزو ویدیو است که مطلب تو کو صرف د بنیاد از که ما آزرگی گپ میزنم یا ما مذهب مشیه است یا ما فر مثال کسته مطلب ما کسته حساب کنو که انسان دوست استم یا ما ماحول دوست استم یا ما چیز استم اینا کسته خلاف منم موره یا فر مثال ما بگم ما لیبرال استم یا ما مذهبی استم مردم دزو کار نداره تو ریش بلو ټوپی د سرخ کنو ابابو پاش شرط بو پاش آزرگی گپ ده انگلیسی گپ ده فرانسوی گپ ده فرنچ گپ ده گپ سریزی است که تو چیز مهارت داری چیز تکنولوژی د قول میری چه قص پیسه میری چه قص سرمایه میری چه قص کار ایجاد نه چه قص بله اقتصاد یک مردم بله زندگی یک مردم بله چیزی که مردم فرق نه اینی چیز که است اهمیت داره دوستا که است معامله پاکستان هم که است معامله امی گبر میخواستم که است بگم باز دوستا که است درو گبم زیر مزدکار آزر کسته بله پاکستانی قص قربانیات دادن ای قص کسته چیز دادن موخ کسته خودشم خبر استن دیگه بعد از این مطلب ما بخواستم ویدیو رو ختم کنم لیکن صرف یک پوینت کسته میخوایم دوستا بگم من پاکستان در نظر از ما اول او قومی که برای پاکستان از تمام زیاد فایده مند است اونا کسته اسماعیلی است خود اسماعیلی خیلی قوم نه مطلب یک مذهب که مطلب تو گفتم میتونه منیش کسته یک فرقه کسته دمنیش گفتم شه چرا که منیزو کسته گلگتی مسته بلتستانی مسته آزرم میتونه باشه منیزو اردو سپیکینگ هم میتونه باشه خودشم خبر این که دیگه مختلف اقوام کسته دمنی از اسماعیلیا کسته است دیگه برای پاکستان است تمام زیاد بینفیشری کسته اسماعیلی مردم چرا که نمونه دهشتگردی شامل هستن نه کسته د منی گو فراد و منی کرپشن و منی زو چیزا کسته انوالو هستن لیکن تمامیش کسته وش کسته طرف خواندو هستن بهترین اسکول سیستم رن منن بهترین اسپیتالا کسته رن منن بهترین کسته هوتل سیستمز کسته اونا کسته رن منن دیگه اونا کسته بینفیش زو خاطر کسته اونا چیز است آزرا در نظر از من سیکند مای منی پاکستان آبادی آزرا کسته منی پاکستان بسیار کم است جمع است در یک جای هستن لیکن آزرا د منی یگو سکیوریتی شو برای پاکستان ایت نیه تمامیش کسته امان پسند مردم است ریزه پیزه فرمسال کسته ریزه پیزه کسته چیزا موشه لیکن او سکیوریتی شو نیه که مطلب تو بگیار استیت ده خطر موشه یا برای مردم چیزا کسته مشکلات کسته درو جورنه اونیم برای امزو خاطر کسته آزرا لیکن آزرا کسته کټه سورس ریمیټینس است برای پاکستان البته منی ریمیټینس پاکستان وته او قزم کټه رول نه درازره لیکن باوجودی لیکن نسبت د آبادیش کسته ریمیټینس کی آزرا میره او کافی کسته کلان است خال آبادی پاکستان کسته خودون چون خبر استن کی 240 میلیون آبادی داره دیگه از منی 240 میلیون کسته ټوټل ریمیټینس کی سالانه د پاکستان مایه مطابق ورلد بانک کسته کی د 2024 ولا چیزش است 33 بیلیون دلار است آلی آزرا ریمیټینس کی مایه مانگم شاید کسته د حسابی ماهانه کسته شاید چند صد میلیون دلار کسته بای ما اندازه تن کسته ما درو کپش میستم ما خبر نیم ما واقعا خبر نیستم میتونه قزنه باشه میتونه زیاد باشه ما خبر نیم چرکی د پیش من نمبر نیه ما اندازه میزنم اندازه از ما میتونه بالکل غلط باشه لیکن شما وش منن که فول د گریزه لاقی آزرا کسته کنسنتریشنی بانک کسته او قز بانک ما خبر نیم مطلب اعداد شمار کی مطلب ماشین دوم مطلب میتونه موگه پوزده بانک دمنی علم دارور ال ما خبر نیم واقعا راست است دروغ است ما خبر نیم چرکی ما سالاش که ما در کویته نرفتم ما واقعا خبر نیستم نمبرش لیکن نمی قصد خبر استم که کنسنتریشنی تعدادی بانک لحاظ آبادی کسته دمنی علاقه از را زیادتر است و یک وجهش کسته ریمیتنسیز است که مطلب مای دمنی از علاقه کسته خود تو اندازه دی پاکستان ضرورت داره که مطلب دلار برش پای دیگه آلی آزرا کسته تو کنو از برو که دلار مای یک کلان حسیش نسبت د آبادی آزرا بسیار زیاده کی برای پاکستان کسته درو میر و دیگه اقوام فر مثال کسته افغان است
اونا کس دلار از من پاکستان برو بدر منه من شما خودم چم خبر هستین که مثلا کس افغان ترید کی د پاکستان کې ترانزیت تریډی کی درو د دمشق کې مطلب اونا سامان افغانستان کې از بار ملک ما اونا د بندرگاه کراچی از این چې کستم ور د منی چې زکه است سپین بولدا گزون واپس کست مایا و نیزو کست ټیکس د ناموشه و ور کست واپس از مکلین که درون پاکستان میشه سامان کی ناز برو میخوای خود د سر دلار میخوای دیگه خو دلار کست از کجا مور کلان حصے جو دلار کست از بنی پاکستان کست مور تو ازره کست میرد پاکستان را برایشی او کست برو بدرنه چیزا کست و دویم کست کټګب شمو خود شو خارستان پنجابی است سیندی است بشک مطلب د صورت ریمیټنس رینه لیکن کلان حصے ډالر اینا کست از من پاکستان برو بدر کده د بنکای دوبی کست پارک منن ورم شما خبر هستن بس اینی چیزا کست ازره ازولیاز کست دیومنا او قوم است چرکی امن و امان است گو سکیورتی شو کست برای پاکستان کست جورنامن لیکن د مقابل ش کست ریمیټنس کست مایر و کلان ریمیټنس مایر نسبت د آبادی کست و دیوم کست د منی اداره حکومتی کست کافی خوب کردار دارن خوب رول کست منی زو کست دارن خوب لیکن ضعف ازره کسته چیز است همونطور که ما گفتم اینال ما آقا خانیار که ما در او گپشی زدم گفتم تو خونه کم از کم منی 3 ایریا نامش منی پاکستان روشن است مثلا منی میدان تعلیم آقا خان دارن دیگه آقا خان سقوط یونیورسیتی دارن کالج دارن مدیکال اسکول دارن منی هلت دیگه هلت ساینسز کی مطلب شما خبر خوب اسپیتالا کس دارن نه و منی هاسپیتالیتی کسته خوب هتل کسته دون پاکستان شما وشونن کی نه کس رنن چیزانن د مقابل زو کس شما ازره د زو لیول نه دیگه خودون چه خبر استن مو تر خوب یونیورسیتی تر خوب کالج کس جوړ نه تنسته د زو لیول هو تر خوب اسپیتالا کس جوړ نه تنسته او تر خوب هوټلینګ سیستم او هاسپیټالیټی کس مو جوړ نه تنسته مو کس خوب ډاکټرا کس پروډوس نه تنسته مو کس خوب انجینیرا کس تبال پروډوس نه تنسته مو توال کس تر خوب بزنسمنا کس پروډوس نه تنسته مو خوب بینکارا کس توال پیدا نه تنسته اینی مطلب کټه خامیا است که مطلب حاضر داره و ما مقصد یزی ویدیو ما این میسته که د عنوانی اداره آزرگو کی درن د عنوانی فیمیلیای آزرک است د عنوانی اندیویدوال آزرک است ما میخوام نکست سوچ کنه بشک گبایز ما ریپیتیشن شاید برایشون بورینگ باشه تو بگیارمی گبای کست تو شاید دمنی 5 منت تم کست گفته بتن لیکن ما کی بار ریپیت منو ما میخوام چر که ما خبر است یک گب کی تو بار ریپیت نی برین انسان کست اون مترهی پروگرام میشه یک گب کی تو بار میشنوی و استه نفسیات تو جون استه سایکی تو جون میشه این پروگرامینگ دماغ تو جون میشه پروگرامینگ مغز یعنی میترم میشه منظور خاطر ریپیتیشن کست بریز کست درو منو و دوباره کس ما گپ خور کستم مگم که حل امیگریشنی آزره که میشه حل ازی که آزره بار مهاجر میشه است در نظر از ما بهترین حل شی است که تو دوباره انسانی کپیتال کسته برای هیومن کپیتال کسته برای انسانی سرمایه کسته مو باید شدید سرمایه کاری کنی سرمایه کی وقت کی مانگو سرمایه کاری نیست که تو خالی پیسه بریزی میدخت بریزی تو وقت میخواه توجه میخواه راهنمایی میخواه دلجویی میخواه و اون آدمایی که آلردی مو اسکیل داره تجربه داره هنر داره علم داره اونا کسته باید کسته اونا کمیونیکیت کنه قد مردم قد نوجوانای قد مردمای تو گروگور ایزه گو چیز یاد داره گو علم داره گو هنر داره پیشنه ویدیو هم کس ما امیر گفتم باید تو قد مردمای منتقل کنی و یک وقت که ما ویدیو جونم بشک شاید علم از ما سرسری باشه و قد دیپ نباشه و قد چیزا نباشه لیکن یک مقصد از ما میسته که تو باید امو معیاری فکر معیاری سوچی مردم خور کسته تو بال ببر باز کسته تو میتنی یک کټه ډینټ کسته دی دیگه مثلا کسته یک کټه تبدیلی کسته بایری سلولی مثلا کسته مردمار تو دوباره اقتصاد زین کنی دوباره اسکیل و هنر و دوباره چیزا که تو زین چر بدلی کنی بس تو میتنی بگیار قسمت ینزی قوم کسته آهسته میتنه کسته بدلیش نه دوستا ما کسته ویدیو رو منجی بندم لازمی است که یه خو یک اپینین از ما است شاید شما کسته بشن گوش کن سوچ کن بگین خو یار یک گپ تو میتن یک پارچ سنسیبل باشه لیکن دیگه پارچ مر سنسیبل نمیلگه باز میتن شما از خود خیلی اپینین داشته باشین که اپینین شما از ما که بهتر میتونه باشه بهتر سولوشن میتونه داشته باشین جایی که ما میسمم ما درو نمیگرم شاید شما بینگرن یا شما مطلب سوال میتونین داشته باشین
به هر حال شما اگر اعتراض دارین، سوال دارین، ایده دارین، سجستشنز دارین، اعتراض دارین، دزمه برسنین، ما که خوشحال میشم. خیلی خوب بلین. یک جهان تشکر.